سلام. خوشحالم که با یه بررسی دیگه همراه ما هستید در کانال جهان لوگوس. خب حالا یه لحظه تصور کنید یه پرونده قدیمی و خاک خورده یهویی باز میشه و هر چی که فکر میکردین در مورد تاریخ بشر میدونید رو به چالش میکشه. داستان امروز ما دقیقاً همینه. داستان یک جمجمه است. یه فسیل حسابی آسیب دیده که دهه‌هاست دانشمندا رو گیر کرده. اما حالا انگار داره کل تاریخ تکامل و فرگشت ما رو از اول می‌نویسه. خب سوال اصلی همینه دیگه. چطوری ممکنه یه تیکه استخون که برای دهه‌ها یه گوشه موزه خاک می‌خورده یهویی انقدر مهم بشه که کل داستان پیدایش ما رو عوض کنه؟ این معما دقیقاً همون چیزیه که امروز می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. خب برای اینکه بفهمیم این کشف چقدر مهمه باید یه سفر به گذشته بکنیم. برگردیم به 30 سال پیش به یه پرونده علمی قدیمی که با پیدا شدن یه جمجمه خیلی مرموز شروع شد. میدونید یه جمجمه‌ای که برای 3 دهه فقط سوال پشت سوال ایجاد میکرد بدون هیچ جواب قطعی. ماجرا از سال 1990 شروع میشه. این فسیل توی چین پیدا شد. اما تقریباً از همون اول کار دانشمندها به بنبست خورد. چرا؟ چون اونقدر داغون و آسیب دیده بود که هویت واقعیش یه راز بزرگ باقی موند. یعنی برای دهه‌ها هیچ کس نمیدونست این چیه تا اینکه تکنولوژی مدرن وارد بازی شد و ابزاری به دانشمندا داد که بتونن به گذشته نگاه کنن، اونم با یه دقت باور نکردنی. اولش بهترین حدسی که میتونستن بزنن این بود: خب احتمالاً یک هومو ارکتروسه، یکی از اجداد شناخته شده ما. ولی این فقط یه برچسب موقتی بود. میدونید جمجمه اونقدر توی این میلیون ها سال فشار دیده بود و تغییر شکل داده بود که اصلاً نمیشد با اطمینان گفت چیه. انگار دانشمندا با یه پازل 1000 تیکه در هم ریخته طرف بودن که نصف تیکه هاش هم گم شده بود. اما اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که همه چیز عوض شد. جایی که باستانشناسی سنتی دست به دست تکنولوژی‌های فوق پیشرفته داد تا یه چهره رو بازسازی کنه. چهره‌ای که فکرشو بکنید برای 1 میلیون سال هیچ کس ندیده بود. تیم تحقیقاتی اینجا واقعاً مثل کاراگاه‌های صحنه جرم دیجیتال عمل کردند. قدم اول با اسکنرهای سه‌بعدی خیلی پیشرفته از تمام تیکه‌های شکسته یه مدل مجازی کامل ساختن. قدم دوم مثل یه پازل فوق‌العاده پیچیده این قطعات رو توی کامپیوتر کنار هم چیدن تا جمجمه به شکل اولیش برگرده. و بالاخره قدم سوم این مدل بازسازی شده آماده تحلیل‌های دقیق و مقایسه‌ای شد. ببینید این فقط یه بازسازی ساده نبود. برای اینکه بفهمن این موجود باستانی دقیقاً کی بوده، تیم تحقیقاتی این جمجمه مجازی رو با بیشتر از 100 تا فسیل انسانی دیگه مقایسه کردن. فسیل‌هایی از کل دنیا، از آسیا، از اروپا، آفریقا. اونا میخواستن جایگاه دقیق این یکی رو توی اون شجره‌نامه پیچیده ما پیدا کنن. این یعنی یک کارآگاهی علمی تمام عیار در مقیاس جهانی. و نتیجه این تحلیل دقیقاً همه رو شوکه کرد. این جمجمه اصلاً اون چیزی نبود که فکرشو میکردن. یه هویت کاملاً جدید و کاملاً غیر منتظره داشت خودش رو نشون میداد. خب آماده اید برای یک کشف بزرگ؟ اون نظریه قدیمی که میگفت این یه هومو ارکتروس معمولیه کلاً رفت کنار. به جاش چی مشخص شد؟ اینکه این فسیل متعلق به قدیمی ترین عضو شناخته شده از تبار دنیسوواهاست، همون گروه مرموز از انسان‌های باستانی که فامیل نزدیک ناندرتال ها بودن. و جالبه بدونید که دی ان ایشون هنوز توی ژنوم بعضی از ما انسان‌های امروزی وجود داره. این حرف از کریس استرینگر که یکی از محققای اصلی این پروژه است دقیقاً میزنه به هدف. ببینید چقدر عجیبه. چطور ممکنه یه موجود همزمان هم ویژگی‌های خیلی قدیمی داشته باشه مثل یک جمجمه دراز و تخت و هم یه مغز فوق‌العاده بزرگ برای زمان خودش؟
این ترکیب عجیب و غریب، این پارادوکس دقیقاً کلید اصلی این کشف بود. بذارید سعی کنیم این چهره رو با هم تصور کنیم. یه جمجمه دراز و تخت که شکلش خیلی قدیمیه، اما داخلش یه مغز به طرز شگفت آوری بزرگ جا شده. یه برجستگی ابروی خیلی قوی و مشخص داره، اما گونه‌هاش صاف و رو به جلوه که اصلاً شبیه فامیلای ناندرتالش نیست. میبینید این ترکیب خاص از ویژگی‌هایی بود که انگار داشت فریاد میزد من یه چیز دیگم، من یه گونه متفاوتم. اما صبر کنید، ماجرا فقط شناسایی یه فسیل قدیمی نیست، نه. پیامدهای این کشف اونقدر بزرگه که داره کل شجره‌نامه خانوادگی ما انسان‌ها رو تکون میده. ببینید، متخصص‌های فرگشت انسان برای سالها با یه مشکل بزرگ درگیر بودن که بهش میگفتن آشفتگی میانه. یه دوره زمانی خیلی گیج کننده پر از فسیلایی که انگار هیچ کدومشون به هم نمیخوردن. واقعا مثل یه پازل هزار تکه بود که کلی از تیکه های اصلیش گم شده. حالا این جمجمه یونشیان انگار یکی از همون تیکه های گم شده کلیدیه که پیدا شده و داره به ما کمک میکنه بالاخره تصویر بزرگتر رو ببینیم. این حرف از شیجونی که اون هم از محققای اصلی پروژه است همه چیز رو خلاصه میکنه. ببینید، این فقط یه داده جدید نیست که به اطلاعات قبلی اضافه بشه، نه. این یه چالش مستقیم برای تمامی مدل‌های قبلی فرگشت انسانه. این کشف داره به ما میگه که اون جدایی بین شجره ما و دنیسوواها خیلی خیلی زودتر از چیزی که ما فکر میکردیم اتفاق افتاده و این عدده که واقعاً همه چیز رو عوض میکنه. 1,100,000 سال. فکرشو بکنید، این قدمت تاریخ دنیسوواها رو صدها هزار سال میبره عقب‌تر و ثابت میکنه که ریشه های تنوع در خانواده انسان خیلی عمیق‌تر و قدیمی‌تر از چیزی که ما تا حالا فکر میکردیم. پس در نهایت اهمیت این فسیل خیلی فراتر از کشف یک گونه جدیده. این جمجمه در واقع مثل یک پنجره است، پنجره‌ای که به یکی از تاریخی ترین و در عین حال یکی از مهمترین دوره‌های تاریخ ما باز میشه. و این جمله پایانی از کریس استرینگر به نظرم بهترین جمع‌بندیه. این جمجمه فقط یه استخوان قدیمی نیست، بلکه یکی از مهمترین پنجره هاست به فرایندهای فرگشتی که گونه ما رو حدود 1,000,000 سال پیش شکل دادن. یعنی یه نگاه مستقیم به همون لحظه حیاتی در گذشته، لحظه‌ای که مسیری که به ما ختم شد داشت شکل می گرفت. داستان جمجمه یونشیان به هممون نشون داد که چطور یه فسیل به ظاهر فراموش شده میتونه کل تاریخ رو از نو بنویسه و این آدم رو به این فکر میندازه که چه اسرار دیگه‌ای از گذشته ما هنوز زیر خاک منتظرند تا کشف بشند و داستانشون رو برای ما تعریف کنند. ممنون از اینکه همراهمون بودین و امیدوارم از این بررسی کوتاه و علمی لذت برده باشید. اگه دوست دارید ویدیوهای بعدی ما رو هم از دست ندید، دنبالمون کنید.